مامان چی شده؟ مامان اون چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ مامان اون داداش احمد برگه های طلاق امضا نکرد نه؟ باشه مامان باشه بیا اونجا بشین. برو برای خواهرت آب بیار. اینجا بشین عزیزم. بشین اینجا آروم تعریف کن ببینم چی شده. بشین عزیزم. مامان بشین اینجا. مامان فرح سری آب بیار. مامان بده مامان بیا آب بخور عزیزم. عرفان و بابات کجان عزیزم؟ مامان اون احمدو بردن بیمارستان. احمدو بردن بیمارستان؟ مگه چش شده؟ احمد تصادف کرد مامان. خدا بهمون رحم کنه. خدایا گریه نکن عزیزم. آروم باش. بیمار رو ببرید اتاق عمل. کجا میبرید بچه‌مو؟ کجا میبرید بچه‌مو؟ آقای دکتر چیزی برای نگرانی نیست؟ به نظر میرسه آسیب جدی دیده. داریم میبریمش اتاق عمل. شما به فکر خون باشید. باشه آقای دکتر، پسرم که چیزیش نمیشه، زندگیش که توی خطر نیست. براش دعا کن. حالش خوب میشه مگه نه؟ فقط باشه. ببین آقای دکتر، پسرم زنده بمونه. اون باید زنده بمونه. خواهش میکنم باید زنده بمونه. عمه لطفاً صبور باشی. زنده بمونه. ولم کن. تو به میگی صبور باشم؟ تو مقصر این وضعیتی. تو مقصر وضعیت پسرمی. تو ما رو به این حال و روز رسوندی. پسر منو مریم به این وضعیت انداخته. اون مریم اگه چیزیش بشه، اگه پسرمو چیزیش بشه، شما رو نمیبخشم. شما رو نمیبخشم. اینجا بشین. شما رو نمیبخشم. تو حواست به عمه باشه. من دنبال خون میگردم. هیچ کدومتون رو نمیبخشم. شما رو نمیبخشم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.